سلام رفقا، امیدوارم که خوب باشید. من مانوئل هستم و برای اولین بار با اپیزود اول رادیو مانوئل در خدمتتونم. تو رادیو مانوئل قراره تو یک هفته اخیر، در روز اخیر بررسی بکنم تمام جنجال ها، تمام اون نکات باحال و مثبت و منفی دنیای بیزینس، دنیای کسب و کار، دنیای مارکتینگ و کلا دنیای اینترنت رو بررسی میکنیم از نگاه یک بیزنسمن. قرار موارد بیزینسی و مارکتینگ و هر چیزی که باید ازش یاد بگیریم یا ازش پریز کنیم و تو این مجموعه رادیو مانوئل در خدمتتونم. امیدوارم که این بخش و این اپیزود به درتون بخوره. حتما به من فیدبک بگید و بدید که خیلی بهم کمک میکنه تا بتونم تو اپیزودهای بعدی کلی بهبود بدم و خیلی میخوام که این ویدیو بروز باشه و هفتگی یا 10 روز از اتفاقات کل وب بگیرمش و تقریبا ترند باشه. امیدوارم که به درتون بخوره. بریم و بیایم. با رادیو مانوئل 1 قسمت اول با شما هستم. امیدوارم که این قسمت به درتون بخوره. برای اول اومدم یه چیز جنجالی رو انتخاب کردن. ساسی مانکن، برادران لیلا. خب احتمالا این ویدیو و این اینترو، این به قول معروف این کامینگ سون و این ویدیوی اولیه که کل اینترنت رو گرفت، واقعا یک ترندی شد که کل اینترنت رو گرفت و هر جا که میرفتیم ویدیو داشت پلی میشد و خاله لیلا و عرضم حضور شما عمو قناد اینها و کلا یه مشاجره هم اتفاق افتاد بین عمو پورنگ و این بنده خدا آقای ساسی مانکن. من نمیخوام مثبت بگم و نمیخوام اصلا این مورد رو تایید بکنم و کلا اصلا این ویدیو رو من از نظر محتوایی، از نظر شخصی تاییدش نمیکنم و امیدوارم بچه‌هام نبیننش که در صورتی که میبیننش. اما من میخوام از بیزینسی اتفاقی که رادیو جوان تیم ساسی پشت این داستان بودن و ببینید چقدر کمک کردن. سالی یک بار، سالی فکر کنم یک سال 2 سال یه بار میاد یه ویدیو میده، کل وب رو میگیره، کل ترند دنیای وب و وب فارسی میشه و این چیز بدی نیست، چیز خوبی هم نیست، ولی باید ازش درس بگیریم به نظر من برای بیزینس خودمون، در کسب و کار خودمون در نظرش بگیریم. خب اگه برگردیم اتفاقات این داستان برادران لیلا و خاله لیلا و ساسی مانکن رو با هم بررسی کنیم، برمیگرده به یک کلیپی که 11 روز پیش منتشر شد. 567,000 ویور تا جمعه 17 آذر داشت. اتفاقی که افتاد که 11 روز پیش این کامینگ سون رو آورد و تیزر اولیه و اینترو رو آورد و یه جورایی تیزینگ بود دیگه. ما مثلا در دنیای مارکتینگ میبینیم که تیزینگ خیلی استفاده میشه تو بیلبورد ها و تیزینگ هایی که حالا یکم حس کنجکاوی آدما رو برمیانگیزه و خب خیلی بعدش که میاد بالا و اکرام میشه، اگر خود جذاب نباشه میخوره تو سرش دیگه. ولی اینجا مثلا اکرانش رو باید ببینیم که چه اتفاقی برای اکرانش افتاد و دقیقاً ساسی مانکن اومد یه اتفاق خیلی جالب، اومد یه قسمت خیلی مهم اون کلیپش رو انتخاب کرد که دقیقاً مستقیم هدف میخورد با خاطرات بچگی ما و اتفاقی که عمو قنات برای ما رقم میزد که از من خودم فن عمو قنات هیچ وقت نبودم، ولی به هر حال یه سریا همزاد پنداری کردم، خیلی دوگانگی و حتی سگانگی تو وب افتاد. خب تو 11 روز پیش اومد این ویدیو رو گذاشت، حدود 500,000 نفر اومدن دیدن. حالا مطمئنا تو دنیای اینستاگرام و اینا کلی اتفاق و اینها رقم افتاد و دقیقاً 2 روز بعدش، یعنی چهارشنبه هفته قبل، برادران لیلا ویدیوش وایسش اومد بیرون، MP3ش اومد بیرون و کلی یوتیوبرها و اینستاگرامرها خیلی چک کردن، یعنی به قول ریاکشن کارا و اینا که حالا ژانر تخصصیشون هستن اومدن روی این MP3 ریاکشناشون رو انجام دادن و عمدتاً هم راضی بودن، ولی همه بدون استثنا منتظر این بودن که ویدیو اصلیش اومد بیاد بیرون و خب 2 روز پیش ویدیو از همین چهارشنبه هفته قبل، یعنی چهارشنبه 2 روز پیش این ویدیو منتشر شد و باز ترکوند. یعنی الان 2 روز گذشته 1 میلیون، حدود 1 میلیون ویو داشت و کلی کامنت زیرش شد و عمدتاً هم همه راضی ان ازش. حالا نمیدونم اگه
منفی ها رو دیلیت کردن یا نه اینو نمیدونم، ولی اتفاقی که افتاد چقدر ریاکشن ها، حالا اونایی که خب تو یوتیوب محتوای ریاکشن تولید میکنن چقدر روی این اسکی رفتن. خیلی حالا یه سرچی توی یوتیوب بکنیم ببینیم اون محتوای به قول معروف سرچ یوتیوب و حتی تو اینستاگرام میبینید که کلی ریاکشن ها اومدن بررسی کرد. اما جالب، واقعا جالب، اون بحث تیزینگ داستان چقدر کمک کرد که این ویدیو دیده بشه. و یه اتفاق خیلی جالب افتاد که 2-3 روز پیشش هم اومد یک ویدیو کوچیک دیگه 10 ثانیه 10-15 ثانیه از یه جای خیلی مهمترش نشون داد که کلا دیگه آدما رو خیلی خیلی چی بگن تحریک کرد که حتما آدما باید هرسی کرد که برام ویدیو رو ببینم. و این چیز خیلی باحالی بود، یعنی اینکه شما میتونی خیلی راحت با یه تیزینگ خیلی خوب، با یه مارکتینگ خوب و پیار خوب بیری روی ترند سوار شی. و البته ویدیوش هم و محتوای امپیتریش هم کاملا ترند بود، یعنی تمام ترند وب فارسی رو قشنگ پیکاپ کرده و جدا کرده، یکی گذاشته بود کنار هم دیگه. خب بخش بعدی رو میخوام به دیجیکالا اختصاص بدم. دیجیکالا یه سری اسلاید اضافه کرده، اسلایدشو اضافه کرده در سمت وبش و به یک نیش مارکت خیلی جالب توجه کرد. اینجا دارید میبینید سایز بزرگا و اونایی که به قول سایز بزرگ هستن و کاملا هدف قرار داده. اینجا پلاس سایز نوشته، سایز بزرگ، و به قول بیگ سایز که اومده. تا حالا من ندیده بودم که دیجیکالا بیاد این نیش مارکت رو هدف قرار بده، ولی واقعا قشنگ و جذاب اومده. این صفحه این اسلایدشو رو گذاشته بود. ولی یه چیزی که توجه خود منو جلب کرد این که خانم حذف میشه، این مدل دختر حذف میشه از نسخه موبایل که نمیدونم چه دلیلی داره. شاید مثلا شاید به خاطر اون فضای کمی که موبایل داره شاید حذف شده، یا اصلا یه نکته خاصی داشتن، نمیدونم. امیدوارم که چیز پشتش نباشه، ولی فکر خوبی بود. یعنی شما مخصوصا تو بیزینسی مثل بیزینس دیجیکالا، نیچ مارکت های این شکلی، سگمنت های کوچیک، سگمنت هایی که زیاد بهشون توجه نشده، میتونه حائز اهمیت باشه براتون. البته که من که کلیک کردم روش اتفاق خاصی نیفتاد، یعنی که تنوع خاصی من ندیدم و چیز خاصی ندیدم. امیدوارم که واقعا چیزه، چون من واقعا مثلا به عنوان حالا خودم سایز بزرگ یا مثلا حالا چک کنم چیز دندونگیری به قول معروف ندیدم. فقط اول داستان ارزش پیشنهادی این هستش که شما بیای یه چیز باحال پیشنهاد بدی و اینجا توی بیگ سایز ها خیلی اولین چیزی که من تا حالا گیر هیچ اسلاید نیافتاده بودم، ولی اینجا یه دفعه دیدم خب خودم احساس نیاز کردم، رفتم که نگاه کردم هیچ خبری نیست و پس شما دلیور نتونستی بکنی، ارزش تو خراب شد. یعنی بیزینس هر چقدر مثلا اون تیم مارکتینگ و تیم با بیزینس قشنگ اومده ارزش پیشنهادی رو به قولم پیشنهاد داده، اون دلیلی که من بهش با توجه کردم پیشنهاد داده، ولی نتونسته دلیور کنه، محصول نتونسته دلیورش کنه. وقتی میبینی که بخش تامین نتونسته خوب فالو بکنه بخشو، و اینم یه اتفاقی که شما اگر یک ارزشی رو دارید پیشنهاد میدید بعد به خوبی هم بتونید دلیور بکنید، اما متاسفانه نشد. خب برسیم به بخش بعدی. یه اتفاق خیلی مسخره، جنجالی و زشت افتاد به نظر من و تمام هوادارهای فوتبال رو شوک کرد. تو هفته قبل افتاد، یعنی 2 تا هفته خیلی مهم لیگ برتر و بازی خیلی مهم توی استریم های آنلاین پخش نشد. آنتن، آپارات اسپورت، صدا سیما و عرضم حضور شما که حالا تلویزیون و طرفداری اینها که همه وارد لایو شدن، طرفداری هم وارد لایو شد، اینم یه خبر جدید. ولی متاسفانه حالا اصلا اینکه طرفداری وارد لایو شده و اصلا هیچ ارزش پیشنهادی هم نداره، خودش که مسخره بازیه. یعنی که مثلا شما آپارات اسپورت رو با گزارش فارسی دارید با کیفیت خوب میتونید ببینید، ولی مثلا طرفداری میاد مثلا با افتخار میاد
گزارش مثلا انگلیسی، گزارش عربی، اینها رو میذاره به صورت زنده. خب وقتی شما میتونید توی خود آپارات استور هم بیاد انتخاب بکنید که مثلا گزارش اصلی میخوای یا گزارش فارسی، اونم به کنار، و از اون ورم خب آنتن هم همین رو داره میده، یعنی اونم گزارش اختصاصی داره میده و فرقی عملا نمیکنه. طرفدار برای چین رو آورده اضافه کرده من نمیدونم والا، ولی حالا اینا پخش زنده میکردن هیچی. هفته قبلی که حالا امی شد شنبه یک شنبه همین هفته که الان آخر هفتهشیم، بازی لیگ برتر روز اولش پخش شد. صدا سیما پخش نکرد. چرا؟ به خاطر حمایت لیگ برتر. لیگ برتر فصلی 2 هفته میاد حمایت میکنه از جامعه LGBT یا همجنسگرایان، که اون بازوبنده چی میگن رنگین کمانی که میذارن باز اون کاپیتانا، برای همین صدا سیما هر سال پخش نمیکنه و هر سال هم به قول معروف گیر نمیداد. این استریمای آنلاین میرفتن پخش میکردن بدون هیچ مشکلی هم پخششون رو انجام میدادن. اما اتفاقی که افتاد اینه که روز اولی که اومد صدا سیما پخش نکرد، به تبعش اون تلویزیون هم پخش نکرد، استریمای دیگه پخش کردن، آنتن و آپارت اسپورت و طرفداری اومدن پخش کردن. از روز دوم همه شوک شدن، یعنی حتی تا بازی مثلا منچستر سیتی و تاتنهام قضیه پخش شد، بعدش یه دفعه استاپ شد، یعنی همه برداشتن از تو سایت، کلا آنتن حذف کرد، آپارات هم فقط پوستر گذاشته بود، کلیک هر چه می‌کردیم واردش نمی‌شد و اصلا کلا از همه شوک شده بودن. یعنی هر کسی که به هر حال پخش زنده لیگ برتر همه شوک شده بودن. نگو چه اتفاق افتاده. ساترا اومده، صدا سیما زورش اومده داداش، مثلا ما که پخش نمی‌کنیم دیگه که برامون نجوشه، میخوام سر سگ توش بجوشه. دقیقاً همینه. صدا سیما اومد گفت آقا داداش من که پخش نمی‌کنم بقیه‌مون پخش کن، چه معنی داره مثلا من که نمی‌بینم به خاطر یه سری تفکرات تاریخ گذشته و اینها تو هم نباید پخش کنی، تو هم بیزینس نباید بکنی، اصلا غلط کردی تو توی مملکت بیزینس می‌کنی بدون قوانین و مقررات من. البته که خب وقتی که من بیزینس شروع می‌کنم قوانین این مملکت رو هم قبول می‌کنم دیگه، ولی متأسفانه قوانین هم هست دیگه و الان هم این بندگان خدام اومدن کلی حساب کتاب و کلی هزینه و فلان کلی رو حتی آپارات اسپورت بنده خودم تبلیغات کلی رفته بود توی سوشال میدیا و اینها که آقا بیاید مثلا نگاه کنید و فلان، و کلی هم اینفلوئنسر تا تمیز اینستاگرام تبلیغاتشون رفته بودن. یه دفعه دیگه این هفته و هفته بعدشو یا کنسل که دقیقاً روز آخر حساب کنید 2 تا هفته رو قشنگ پخش کردن. روز آخر بازی خیلی مهم من سیتی و تاتنها هم دیگه پخش نشد. هفته بعدش که میشد همین دوشنبه سه‌شنبه چهارشنبه که گذشت کلا پخش نکردن. خیلی راحت کرکره رو کشیدن پایین و اتفاق به همین راحتی همه بازی دو قوزآباد اینا رو پخش میکردن، بازی لیگ برتر رو پخش نکردن. کلی هم یوزر از دست دادن و نمیشه. در بیزینس این شکلیه دیگه. متاسفانه اتفاقی که میفته چون رگولاتور خیلی راحت میتونه تو رو اینجوری محدود بکنه و کلی میدونی چقدر از دست لیگ برتر. میتونم بگم 70-80% بازیایی که نگاه میکنن، یعنی اون استریمایی که نگاه میکنن، حالا من دیتا ندارم ولی مدیرای این 2 تا 3 تا استارتاپ و بیزینس بیان حتما به من بگن که درست کنم، ولی مطمئنم 60-70%شون حداقل برای لیگ برتر میان استریمو میخرن. مخصوصا آنتن که بابا من اشتراک خریدم، حالا آپارتسور رایگان یه چیزی، آنتن که من اشتراک خریدم و چرا پخش نمی‌کنی؟ وظیفت پخش بکنی که اتفاق میفته. این شکلی شد و متاسفانه نباید میشد که شد. خب عرضم حضور شما اینم از این اتفاق خیلی عجیب، خیلی شیک و مجلسی شنبه یک شنبه هم دوباره پخش میکنن و به همین راحتی 2 هفته رو اسکیپ میکنن و میگذارن. اینم از این داستان LGBT ها، فقط به خاطر یک بازوبند رنگی که این بازوبند رنگی هم واقعا کسی متوجه نمیشد. یعنی بالای 50-60% آدمایی که اون ویدیو صدا فوتبال نگاه میکنن صدا سیما به خدا متوجه نمیشن. خود صدا سیما مثلا بازی اول فکر کنم پخش کرد و متوجه نشد که اصلا این کاپ و کجا این دوزارشون افتاد نمیدونم. وای چی شد؟ یه چیزی که اصلا ترکوند دنیای وب و بیزینس ها رو و شنگ نشون داد که آقا تو میتونی فیک پیار بکنی. نمیدونم پیار فیک که نمیدونم
شاید داریم نداریم، من متخصص PR نیستم واسه این چه میدونم چه اتفاق افتاد اینجوری شد. گوگل همین گوگل خودمون اومد یه فیک PR کرد، یه فیک رابطومی کرد، یه ترند فیک ایجاد کرد و فهمیدیم که دروغ بود. چی دروغ بود؟ اینجوری بود داستان که اومد یه دونه ویدیویی از هوش مصنوعی جدیدشون، زمان هوش مصنوعی جدیدش به نام جامنای رو منتشر کرد و جامنای اومد مثلا خیلی خفن، مثلا حالا بریم ویدیوش ببینیم. Tell me what you see. I see you placing a piece of paper on the table. That's it. I think we're done. خب همونطور که دیدید خیلی خفن بود. البته من به خاطر کپی رایت و اینها زیاد نمیتونم پخشش بکنم، ولی خیلی خفن بود. یعنی بابا چت جی پی تی رو گذاشت تو جیبت داداش گوگل، چه چیز خفنی و اینها. و یعنی همه جا یعنی کل وب ترکید، کل سایت های تکنولوژی اینا ترکید داداش چی بود و فلان و اینها. این بیاد جای انسان و فردا پس فردا میگیره و خیلی ماشاءالله از منم باهوشتر بود و مثلا قشنگ خوب فیدبک میداد. اگه ویدیوشو ندیدید حتما برید نگاه بکنید کاملشو. و فیک بود، اشتباه بود، دروغ بود. چیزی که ما درست کردیم دروغ بود. اون پرامپاش درست بود ولی اون چیزی که درست کردیم واقعی نبود، ریل نبود و همه کلا بوت و حیرت و اینها. بیزنس به اون بزرگی اومد PR کرده به همین راحتی. خب مطمئناً هم عمدی کرده این کار رو دیگه. نمیشد که صحابی بیاد این ویدیو رو منتشر کنه بعد بگه ریل نیست و اینها. نمیدونم چه اتفاق کل وب و ترکیت و احتمالاً آدما 50-60% بر نمیگردن ببینن این فیک بوده یا ریل نبوده دیگه و گندش هم که در اومده. ولی همه اونم حالا همه گول خوردیم به قول معروف و چیز عجیب و جالب بود. اینم از این و اینم اتفاق باحالی بود که تو هفته قبل افتاد. امیدوارم که واقعا یا اگه هوش مصنوعی بیاد ما بتونیم درست ازش استفاده کنیم، نه جای ما رو بگیره. البته ما کسایی برندن که بتونن از هوش مصنوعی درست استفاده کنن، ولی اینجوری که PR فیک میکنن و ریل نکنن و اینها، اینم یه داستانیه که شاید بیزنس‌ها بخوان ازش استفاده کنن، شاید هم استفاده نکنن. الا ماشاءالله از اینا استفاده میکنن. یه سری جذب سرمایه خفن و فمفن و اینها چند 100 میلیارد تومانی که الان تهش متوجه بشیم که اتفاق خاصی هم توشون نیفتاده. اینم بود و هست. به هر حال اینم میتونه یه PR ناتریل باشه به قول معروف یا فیک باشه. اینم از این. به هر حال اتفاقی که افتاد تو هفته قبل 7-8 روز 10 روز اخیر اتفاقات عجیب و غریب باحالی افتاد. امیدوارم که قسمت اول رادیو مانیوت به درتون خورده باشه. فیدبک هر چی دارید به من بدید. ساب و ماب و زنگوله یادتون نره، زنگوله که بزنید ویدیوهای جدید میاد. این ویدیو هم که آپدیت و هر روز هفته 7 روز 10 روز میام. امیدوارم این دکور جدیدم که به درتون خورده باشه و حال کرده باشید. ما هم سعی می‌کنیم دیگه استودیویی حالا اون مصاحبه‌های خیلی خفن و چیز خودمون رو بعضیش استودیو بکنیم، باقی اون استودیو با کیفیت و اینها اینجوری این شکلی دیگه. امیدوارم کیفیت و اینا قابل قبول براتون باشه. حمایت کنید. دمتون گرم. من حمایت و لایک و ویو و شیر شما به من کلی انرژی میده. دمتون گرم. خیلی مخلصم. فعلا.